قیمتگل علیبردی و سابق دور مهنت از ولایت مختار کوهستان بدخشان امروز میخواهم به مادران و خواهران وارخ و چارکوی عزیزمون مراجعت کرده گویم که خواهران و مادران عزیز از چشم دور و به دل نزدیکم. هنگام ادای وظیفه در کمیته کار با زنان و اویله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سالیان دراز با شما همکاری داشتم و میدانم که در چارکو و وارخ زنان میهندوست، وطن پرست و مهمان دوست فعالیت و زندگی میکنند. خواهران عزیز، از وسایل اخبار عامه امروز آگاهی یافتیم که مادر تاجیک در مرز بوم کشور عزیزمان هنگام مبارزه با مردم قرقیز فرزند خود را تلف داده ایستاده است و نه تنها مادر تاجیک بلکه مادر قرقیز هم برای مادر در همه زمانه فرزند یک است و از فرصت مناسب استفاده برده به شما خواهران عزیز مراجعت کرده میگویم که شما تنها نیستید. مادران وارخ و چارکو، ما مادران ولایت مختار کوهستان بدخشان با شما هستیم و همین دقیقه تیار هستیم که سنگای بدخشان را در دست گرفته رفته همراه شما مبارزه بریم برای حفظ مرز بوم کشور عزیزمان. وارخ یک پارچه و یک تنی تاجیکستان عزیز ما. برونشو و مسلمه مدیر کاتدرای زبان توجیکی دانشگاه دولتی خوراق به نام مویونشو نظرشویف. وقتی که من دانشجو بودم من در وارخ و چارکو تجربه آموزی داشتم و دیدم که مادران تاجیک چخیل ما دانشجویان رو مثل فرزندان خود در آنجا نگاه بین کردند و امروز این بلایی که بر سر این مردم اومد من از این خیلی خود پریشان گشتم و چرا گفتنیم. من به تمام مخالفانی که میخواهند وضعیت تاجیکستان رو خللدور سازند و از سر نو بر سر مردم ما بلا هورند خاطر مرا خیلی مشوش ساخت و بنابراین من به تمام کسانی که در این کار دست دارند گفتنیم که بگذارید که تاجیکستان ما همیشه آرام و آسوده باشد. فرزندان ما به خوبی خوانند و تحصیلشان را دوام دهند و ما کار زندگی کنیم و من میخوام که آسمان دوستی ما همیشه تازه از ابرهای تیره روی باشد و در هم فقط مهر ما و ستاره های درخشانی نمایند. ما زنان تاجیک نمیخواهیم که مرز بوم دیارمان را به کسی دهیم و همیشه برای محافظت آن تیار هستیم. از نام مادران شهر خوراک گفتنیم که ما با مادران وارخ و با مادران چارکو هم زبان هستیم، هم درد هستیم، دست به دست هم دیگر میگیریم. در کار شاید جون خودمون میتیم لیکن یک مشت خاک تاجیکستان عزیزم رو به یگان آدم بیگانه نمیتیم. من میایستم، من جونم میتیم. از نام مادران شهر خوراک و مادران وارخ و من چارکو گفتنیم که مادران عزیز مهربان، خواهران عزیز مهربان، من زنی هستم که نان و نمک شما را خوردگیم. من در چارکو بودم، من در وارخ هم بودم و نان و نمک شما را خوردم. اگر به شما در کار باشد و من توانم از دست من به این مادر بدخشانی یک کار بیاید، من با شما هم. شما رو افتاده نشوید. تمام مادران شهر خور، تمام مادران بدخشان با شما هستند و ما نمیمونیم که مرز بوم وطن ما رو یک آدم بیگانه عبور